میدونم نتونستی به بیبی بگی، اما به من که میتونی بگی. نه، سنگینی دل تو که میتونی پیشم سبک کنی. با ازدواج کردن با اسد من هنوز بدنامم. اون که از این دنیا رفت، اما تیکه و کنایه های مردم من هنوزم میشنوم. میدونی زن داداش، میدونی وجاهت هر روز میاد و ازم چه سوالایی میپرسه؟ چی؟ همین که من و اسد چطور زندگی داشتیم. اون هر روز به هم میگه قسم بخور که هنوز پاک دامن هستم یا نه، و من هر روز قسم میخورم و بعدش اون منو ول میکنه و میره. چرا اینطوریه زن داداش؟ چرا اینطوریه که زن مجبوره هنوزم جوابگو باشه؟ با وجود باسواد بودن، با وجود بودن دختر و خواهر این آدمای بزرگ، بازم من چرا بی پناهم؟ چرا؟ راستشو بگم، بین آسیه و بین من هیچ فرقی نداره، هیچ فرقی. آسیه رو یه زمین کوچیک و من مقام و دارایی خانواده هم بازیچه دسته مردم کرد. گریه نکن خواهرم، همه چی درست میشه. روزای خوبم میاد، نگران نباش. با گریه چیزی عوض نمیشه. میدونم همه چی درست میشه. سلام خانم. چرا منو صدا زدین؟ از اینکه گفتم بیاین اینجا معذرت میخوام، اما لازم دونستم که بهتون بگم یه وسیله ازتون پیدا شده. گفتم براتون بیارمش. اگه دست کسی دیگه ای بیفته فکر نکنم خوب باشه. از چی دارین حرف میزنین؟ منظورم تلفنتونه. چطور دست تو افتاده؟ دست من نه، دست دزده. پیش اون بود. عذر میخوام، اما من از توی گوشیتون یه سری چیزا رو فهمیدم. برو کوثر، بشین تو ماشین تا بیام. چشم خانم. از گوشی شما به یه شماره‌ای خیلی تماس گرفته شده.
خیلی هم پیام داده بودین. ولی خب گوشی شماست، من چی میتونم بگم؟ اما شما اصلا نگران نباشید. این حرفا بین خودمون میمونه اگه شما با من بتونین همکاری کنین. چه همکاری؟ لیست جرایم آقا جهان خیلی طولانی شده. آقا جهان دیگه باید از جرم کردن دست بکشه و به هیچ کس ضرری نزنه و فقط یه راه وجود داره که میتونه مانعش بشه. چی؟ دستگیر شدنش. من میرم. توی گوشیتون شماره خودم رو ذخیره کردم. اگه آقا جهان رفتار مشکوکی ازش سر زد به هم خبر بدین، چون که این به نفع همه ماست. خداحافظ خانم. شربت. جناب سروان فهمیده. چیو فهمیده؟ اینکه یواشکی میام تو رو میبینم. اون چطوری فهمیده؟ گوشیم گم شده بود، اون پیداش کرد. داخلش عکسای تو هم بود. الان تو میترسی؟ یادت وقتی من نصیحت میکردم که بدنام میشی و تو لج میکردی و گوش نمیدادی؟ از آقا جهان میترسی؟ اگه بابام بفهمه دیگه نمیتونه سرشو بلند کنه. باید این سروانه رو یه کاریش بکنیم. بیا بخور. شاهزیب کوچیک بود. مدرسه میرفت. مدرسه توی شهر ملتان بود. صبح خیلی زود باید بیدار میشد. یه روز لج کرد که نمیخواد بره مدرسه. من خیلی کتکش زدم چون بهم نگفته بود که توی درساش ناکام شده. من بهش گفتم که درستو ول کن. شاهزیب گفت واسه همین منو کتک زده بودی؟ من پرسیدم تو میدونستی؟ گفت آره. تو نمیخواستی که من مثل بابام بشم.
بعدش بهش گفتم نه مثل بابات شو، نه مثل اون داداشات. شازی فقط شازی بود. یه دونه بود، با همه فرق داشت. گریه کن. گاهی وقتا گریه کردن خوبه. بازم بگو، خونتون همه خوب بودن؟ بله داداش، همگی خوبن. اون جهانزیب هر روز میره یا بعضی از روزا میره؟ نه داداش، فقط اون روزایی که جلسه دارن میره. میدونستم. بازم باید هر روز اونجا سر بزنه. توی وزارت 1000 تا کار هست. کارای وزارت؟ اون تا نمیدونه وزارت چی هست. کارای وزارت بی خیال، ولش کن. اگه کاری داشتی به من بگو، من داداشتم، جای خجالت کشیدن نداره. خدا رو شکر همه چی خوبه داداش، ولی من از یه چیزی میترسم. از چی میترسی؟ من الان دیگه زن وزیر شدم. شما که میدونین توی وزارت 1000 تا دشمن، 1000 جور آدم وجود داره. الان داری به کی اشاره میکنی؟ نه داداش، نه، آدم خاصی نیست که شما فکر میکنی. من میدونم که شما فقط گفتم چند تا نگهبان همیشه کنارم باشه. بهتره به آقا جهانزیبت بگی که از بودجه دولت برات نگهبان بگیره. بالاخره زن وزیری، لازمه چند تا آدمم دور و بر تو باشن. نه داداش، نه، من آدمای با اعتماد میخوام و بیشتر از داداشم تو زندگیم به هیچ کس اعتماد ندارم. خب اینجوری بگو دیگه، دختر یه دیوونه. هی عمر. بله آقا. عمر از آدمای قوی و خیلی وفادار من هستش، اما از امروز به بعد با تو میمونه. نگران حقوقشم نباش، من خودم بهش میدم. خیلی ممنون داداش. خواهش میکنم، قابل تو نداره. الو؟ آره میشنوم. اسمت چیه؟ عمر هستم خانم. یه چیزی بگو. اگه برای محافظت جون رئیست لازم باشه جون خودتو بدی، پس چی کار میکنی؟
یه لحظه هم صبر نمی‌کنم خانم. جون خودم رو فدا میکنم. و اگه لازم باشه جونیو بگیری چی؟ بازم باختم. فکر میکنم این موضوعم خودم باید حلش کنم. شما که وزیرین، هر کاری بخواید میتونین انجام بدین. ببین، فردا واسه آدمای مخابرات از طرف وزارت خودم یه اخطاریه میفرستم. فردا باید این مشکل حل بشه خیلی زود. مگه مسئله خاصیه؟ نه خیر، دارم بازی میکنم. آخه تو چت شده ها؟ یه طوری رفتار میکنی انگار منتظر یکی برات خبری بیاره. نه آقا، هیچی، همینجوری شام زیاد خوردم، واسه همین راه میرم. حالا دیگه خوب به نظر نمیرسه زن وزیر باشم و اینقدر زیاد بخورم و چاق بشم. آره، اینو که واقعا درست گفتی. وزارت یه سود داره. بخور هر چقدر که دلت میخواد بخور. اما نباید کسی بفهمه که داری میخوری و نبایدم گیره کسی بیفتی. آنتن اومد. چی شده؟ یه چیزی شد که نباید میشد. حالت چطوره جناب سروان؟ من خوبم. فکر کنم یکی باهات خصومت داشته و میخواسته بکشتت. دفعه بعد شما تلاشتون رو بکنید آقا. نوبت به این نمیرسه. خیلی زود خوب شد جناب سروان. خیلی کاراست که باید انجام بدین شما. آقا فکر کنم خیلی دلتون برای شاهنواز تنگ شده. خیلی. و اینم میخواین که اون هر چه زودتر برگرده. من بهتون قول میدم آقا، خیلی زود اونو برمیگردونم کلانتری. شما هم میاین مگه نه؟ یادم اومد، شما که وزیر هستین، برای شما باید یه جای ویژه حاضر بکنم مگه نه؟ چطوره؟ منم بهت این قولو میدم جناب سروان. اون روز هیچ وقت نمیرسه. حتما میاد، حتما. مراقب خودت باش. خدا نگهدار.
بیبی آبجی سکینه میگه از مدرسه بچه ها اخطاریه اومده. میگه شهریه بلال و جلال پرداخت نشده. شاهزیب حواسش به این چیزا بود. درست آقای وکیل. اگه کار دیگه ایم بود بهتون خبر میدم. باشه آقا، خدا نگهدار. سندای زمین است. شما خواب بودین، واسه همین نخواستم بیدارتون کنم. صندوقو باز کردم و خودم برداشتم. چرا اینطوری نگاه میکنین منو؟ پسرتون هستم، دوست که نیستم. بیاین اینجا رو امضا کنین لطفاً. این چیه؟ وکالتنامه است. وکالتنامه؟ آره من فکر کردم قبل از اینکه دایی اشرف سهم دارایی ناز رو ازتون بخواد شما اونا رو به اسم من بزنین. منم خودم باهاش می جنگم. آره بیاین اینو امضا کنین. به چی فکر میکنید بیبی؟ بعد شما هم که همه چی به من میرسه آخه بیبی. من که هنوز نمردم. اما یه روز که بالاخره هممون میمیریم بیبی. بیاین امضا بزنین. آخه بیبی شما که میدونید نیت دایی اشرف اصلا خوب نیست. روز مرگ شاهزیب هم منطقه ما رو میخواست بگیره. شما یادتون نمیاد؟ نیت تو هم خوب به نظر نمیرسه. من که نمیخوام بفروشمش، داراییمو نجات میدم. واسه همین این کار رو دارم انجام میدم. اگه نمیخوای نجات بدم پس درسته من هیچی نمیخوام. همه چیو پیش خودتون نگه دارین بیبی جان، همه چیو. اصلا نمیدونم چرا دارین با من اینطوری رفتار میکنید بیبی جان. اینا که همش مال تو میشه. سهم ناز یه مقدار کمه. خیلی نگران سهم اون دختر هستین بیبی جان. هنوز به خاطرش رو نداریم به کسی حتی نگاه کنیم. اونو که باید زنده میسوزوندیمش. بیاین روی برگای وکالت رو امضا بزنید بیبی جان. بیاین. فکر کنید بیبی. مگه شما دخترتون رو نمیخواین؟ نکنه سهم دارایی رو میخواین؟ بیاین.
نگران نباشین. همه چی تا وقتی زنده این به اسم خودتونه بیبی جان من. بیبی دوست داشتنی من. چرا اینقدر نگرانین؟ بله آقا. آره درسته، کارتون انجام میشه. وزارت برای همینه دیگه که کارهای بقیه رو انجام بده و بهشون خدمات بده. نگران نباشین. خدا نگهدار. سلام آقا. سروان اسد احمد در خدمتی. چند روزی استراحت میکردی خب؟ خیلی استراحت کردم. الان دیگه باید کار کنم. دیگه باید بقیه رو به استراحت بفرستم. قبلا منم همچین خوابای بزرگی رو میدیدم، اما بعدش یکی به من فهمون که هر خوابی به واقعیت تبدیل نمیشه بذارم. درسته؟ من قبلا هم این حرف رو شنیده بودم، اما بعد از اون من فقط خوابی رو میبینم که به واقعیت میپیونده. اون خوابایی که داری ازش حرف میزنی اونا هیچ وقت به واقعیت تبدیل نمیشه. حتما میشه آقا، فقط منتظر مدارک آخری هستم. چه کار داری میکنی؟ تو بگو داری چه کار میکنی؟ به تو چه ربطی داره آخه؟ اون زن عقدی منه. این عقد نیست، زوریه. آقا شازی، آقا شازی، آقا شازی. الو؟ چرا صدات اینجوری شده؟ از کی؟ باشه خوبه، من میام تا 1 ساعت دیگه. میخوام مبشر رو ببینم همین الان. زلیخا خانم، اون وقت اگه آقا جهان بفهمه چی میشه؟ اون که رفته شهر، اصلا نمیفهمه من از خونه بیرون رفتم. اگه از خونه کسی کارتون داشت چی کار کنم؟ تو باید حواست باشه کوثر، کسی چیزی نفهمه. خواهش میکنم نرو زلیخا خانم. نمیدونم چرا، اما دلم شور میزنه. اون حالش بده، خیلی تب داره. من با گوشه خودم صداشو شنیدم. اون به من احتیاج داره، قبلا بهم احتیاج نداشت.
تو صداش امروز اون خواستنی بود که من 15 سال منتظر بودم بشنوم. اون فقط حرف زد، ولی من حس میکنم اونطور منو صدا میزنه. این کار میگه زلیخا واسه چند لحظم شده بیا، من بهت احتیاج دارم، فقط واسه چند ساعت. امروز به خاطر تو جونم هم که شده میدم. برو، اونم با خوشی. آسیه دخترم غذا تو بخور. نه خیر خاله، من گرسنم نیست. چند لقمه بخور. خیلی ضعیف شدی دختر. خوبه دیگه، اینجوری آروم آروم میمیرم. مزخرف نگو. تو میدونی من چقدر دوستت دارم. من که نمیتونم بچه هامو ببینم. من تو رو بچه خودم میدونم، اما تو هم اصلا حرف گوش نمیدی. باشه میرم. باشه خاله. خیلی خوب، بده میخورم. با دستای خودم بهت بدم. خودم میخورم. باشه. زود باش بریم. کجای شیما؟ همه یه خونه رو داشتم دنبالت میگشتم. بفرمایید آقا. یه کاری باهات داشتم عزیزم. دستور بدین آقا. اول فکر کن. کار سختیه. آقا برای شما که جونم حاضریم بدیم. جون تو نمیخوام، یه ذره خواب میخوام واسه یکی. من نفهمیدم آقا. همین الان داشتم میدیدم که آسیه ازت خیلی حرف شنوی داره. هرچی بگی قبول میکنه. اون منو مثل مادر خودش میدونه. اینو بگیر، بریز توی نوشیدنیش، بعدم بده بخورد. اما آقا من
میشنیدم بیبی من کرده که دیگه بچه ها تو نبینی، درسته؟ تو از کی بچه ها تو ندیدی آخه؟ و به نظر میرسه تا آخر عمرت نتونی ببینیشون. داشتم فکر میکردم که تو خیلی بهمون خدمت کردی. فقط این کار کوچیکو انجام بده. من مسئولیت اینو میگیرم که تو بتونی بچه هاتو ببینی. واقعا آقا بچه هامو میبینم. تو فکر میکنی من دارم به دروغ میگم؟ نه خیر آقا، منظور من این نبود. بگیرش و بده به آسیه. نمیمیره، اصلا هیچیش نمیشه. فقط واسه چند لحظه میخوام اونو توی خوابش ببینم. نگران نباش. بگیرش. آفرین. آسیه منو ببخش، از خالت اشتباه سر زد. منو ببخش عزیزم، من اشتباه بزرگی کردم. منو ببخش عزیزم. نه خاله، عذرخواهی نکن، لازم نیست. DDTV ارائه کننده بزرگترین سریال های درامای ترکی، کره‌ای، پاکستانی دوبله شده به فارسی می باشد. لطفاً سابسکرایب کنید و عضوی از خانواده ما شوید.